سلام. امروز میخوام در مورد یه اختلال جنسی در آقایون باهاتون صحبت کنم که خیلی هم ازش در موردش سوال پرسیده شده. اختلال انزال زودرس یک اختلال عملکرد جنسی در آقایون هستش که شکایت زیادی از طرف همسرانشون مخصوصا هست. مثلا خانم میاد شکایت میکنه و میگه که شوهر من معاشقه بلد نیست و سریع فقط میخواد دخول رو انجام بده. ولی باید بدونید که این خودش دلایل متفاوتی میتونه داشته باشه، یکی اینکه فرد بلد نباشه یا خیلی چیزهای دیگه. ولی یکی از دلایل احتمالیش میتونه انزال زودرس باشه که فرد میخواد که پیشگیری کنه که قبل از دخول یا مدت زمان کوتاهی بعد از دخول، مثلا حالا کمتر از 1 دقیقه یا 2 دقیقه به انزال نرسه، به خاطر همین تایم معاشقه رو کوتاه‌تر میکنه که سریع دخول رو انجام بده که بعد انزال بشه. ولی ما چه کسی رو زود انزال میدونیم؟ ببینید، از نظر بالینی فردی زود انزال محسوب میشه که اگر ما مثلا فرد میگه که من میخوام مثلا 10 دقیقه دخول داشته باشم ولی نمیتونم، تایمم به 10 دقیقه نمیرسه یا به تایمم به 6 دقیقه نمیرسه، به 5 دقیقه نمیرسه و در واقع قبل از اینکه همسرش یا شریک جنسیش به اورگاسم برسه فرد انزال میشه و خروج مایع منی رو داره و دیگه نمیتونه ادامه بده. این تایم باید حدوداً بین، یعنی از زمان دخول کمتر از 2 دقیقه باشه، یعنی دخول انجام شده هنوز 2 دقیقه نشده و فرد انزال میشه و خروج مایع منی رو داره. ما این فرد رو زود انزال میدونیم که دلایل متفاوتی هم میتونه داشته باشه، مثلا استرس، احساس گناه، افسردگی یا اصلا مشکلات رابطه، اصلا زوجینی که با هم مشکل دارن، عدم اعتماد به نفس و گاهن هم ما افراد رو میبینیم که یه انتظارات غیر واقع بینانه از خودشون یا از عملکردشون توی سکس دارن که این میتونه اضطرابشون رو بالا ببره و باعث انزال زودرس بشه. ولی خانم ها یا شرکای جنسی این افراد باید بدونن که سرکوب یا سرزنش کردن مردان وقتی که انزال زودرس دارن باعث میشه که بدتر فرد احساس گناه کنه، اعتماد به نفسش رو از دست بده و نارضایتی به همراه بیاره و ممکنه که از ادامه رابطه یا کلا از امتناع کنه از رابطه جنسی. البته باید بدونید که یه دلایلی هم باز وجود داره یا افرادی وجود دارن که ما اونها رو زود انزال نمیدونیم. مثلا فردی که بعد از یک مدت طولانی پرهیز جنسی وارد یه رابطه میشه یا اینکه شریک جنسیش رو عوض کرده و داره با یک فرد جدیدی وارد رابطه جنسی میشه، ممکنه توی یکی دو بار اول رابطهشون زود انزالی داشته باشه که این کاملا نرمال و طبیعی هستش. ما این فرد رو زود انزال نمیدونیم. ولی به طور کلی زود انزالی فردی هستش که از زمان دخول کمتر از 2 دقیقه خروج مایع منی رو داشته باشه و عدم رضایت و خوشنودی خود فرد و شریک جنسیش رو به همراه داشته باشه که این فرد مشکل جدی داره و نیاز به درمان داره. امیدوارم که مفید باشه. لطفاً با نظراتتون ما رو همراهی کنید. ممنون که با ما همراهید.